قرآن بخوان، قرآن بخوان ای دل که جان گیرد تنت، با هر نفس آید برون از ظلمت دنیا مهنتت. قرآن بخوان تا دل شود آینه نور خدا، قرآن بخوان تا وا شود هر قفل از راه دعا. هر آیه اش دری از امید، هر سطر آن ذکر حبیب. در دل اگر ظلمت بود روشن شود با نور و دید. قرآن بخوان تا رزق پاک آید ز درهای سما، تا طفل تو نیکو شود تا دور مانی از خطا. قرآن بخوان وقت سحر شبهای جمعه با دل تر، تا قبر تو گلزار شود از عرش آید بال و پر. قرآن بخوان تا زندگی گردد پر از عطر و یقین، قرآن بخوان زیرا که هست از آسمان بر ما نگین. کم کم محفلمان را آغاز میکنیم انشاءالله با قرائت زیبای برادر آل قدر ما قاری محترم قاری محمد حسین که در جایگاه تشریف بیارن. الی آماده شدنشان در جایگاه بر محمد و آل محمد بلند صلوات. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. بل عجبوا أن جيءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا
صدق الله العلي العظيم. نثار ارواح همه گذشتگان و حقداران و نیاکان همه بالخصوص نثار روح پیامبر گرامی اسلام و ایمه اطهار بر محمد و آل محمد از صمیم قلب بلند صلوات. قرآن بخوان، قرآن بخوان ای دل که جان گیرد تنت، با هر نفس آید برون از ظلمت دنیا مهنتت. قرآن بخوان تا دل شود آینه نور خدا، قرآن بخوان تا وا شود هر قفل از راه داد. هر آیه‌اش دری از امید، هر سطر آن ذکر حبیب. در دل اگر ظلمت بود روشن شود با نور و تیب. قرآن بخوان تا رزق پاک آید ز درهای سما، تا طفل تو نیکو شود تا دور مانی از خطا. قرآن بخوان وقت سحر شبهای جمعه با دل تر، تا قبر تو گلزار شود از عرش آید بال و پر. قرآن بخوان تا زندگی گردد پر از عطر و یقین. قرآن بخوان زیرا که هست از آسمان بر ما نگین. کم کم محفلمان را آغاز میکنیم انشاءالله با قرائت زیبای برادر آل قدر ما قاری محترم قاری محمد حسین که در جایگاه تشریف بیارن. الا آمده شدنشان در جایگاه بر محمد و آل محمد بلند صلوات.